وحزنک وحزنکی چوچه دارو وحزنک السلام علیکم وعلیکم سلامتی نازه مرحبا خودشون خوب هستی؟ فنج هستی؟ خونه همه کودک سازن؟ همه سال بابا همه شما سازه سلامتی خیلی بسم الله الرحمن الرحیم قدم رسد بالا نرسد الله میگم عبد الخالق جان در این نماز شام فنج یخی به تشویشه ملا تنجی میشید پیش خدمت می اومدن همین با پیش خونی غیور گذاشته بودم این غیور همسایه نه 10 روز پیش زنش مرد کو آها غیور بچه حسن بچه حسن خیر بابیم رو نمی 10 روز شید که میگذارم همه سینما چی اومدن دا فقط گیریه هولش فقط گیریه و گیریه را بس نکرده دیل جیگرش ریخ بابیم ریخ قیم بدای دا قیم بدای بابیم محبتی زنم خوب زوره بچم زندگی خوب داشتن آخی همه زندگی که خوب که داشتن اکه مردم میسوزن خیلی خداوند اکه صبرش بدن ای دستی ما بنده ها چی میاید هیچ بابیم الله میگم که همون که بخطه میگیرم نمیشه که بریم یک نصیحتش کنی یک امر معروفش کنی یکی خواب میکنه آخی این وظیفه ما مولا همه ایشالله میخیزه میریم یا دل کپو نصیحتش میکنیم که گبون میکسر و که گبون رو میگیرم وحزنک وحزنکی چوچه دارو وحزنکی در بین زنکای کوچه نمایان بدیه وحزنکی نمونم وحزنکی پخت سومه وحزنمه و در روچی در سگی مردگی را خوامه برو مرنه بلا محمد غیور محمد غیور این بچه رو بینه امینه بابیم لجب به درمان توم ببرم السلام علیکم امه بابیم قامتش بکنم ای بچه همه که مردم قامتش بکنم من پاهم شکسته بابیم بچه همه که بس کن نصیب بوده بچه همه که نصیب بیشه گرفتمش بچه بس خیم بده بابا بسکره بابیم لو درمان توم ببرم بیه سولو بیه بسم الله خیم بده بیه بالا بروی یا بسم الله بسکره بابا جون بسکره بابیم لو درمان توم ببرم بشینیم بسم الله الرحمن الرحیم یا بسم الله این الهی آمین خداوند گذشتگانی همین منزل مکان طریق رحمت و شایسته جاندد الله اکبر که بچم گیره نکن بچم گیره نکن اکن نصیب بودای تقدیر همی بودای بچم عاقبت هممان همیه بچم اکه گیره بیسورم گناه میشه بچم چه خیلی که بزرگمان گفتیان رفتند و رویم و باز آینده رویم اکه بچم همه خیلی میویند و میروند دنیا همه بچم که بچم گیره نکن گیره بیسور گناه میشه بچم محمد غیور باش ما یک سه نفهمیدم لبای ملو گازنه لبای اوخی همین رحمتی پدرت گذشت ای قدر دو فیقون نکردی ای قدر گیره نکردی میخنه رحمتی مادرت هم گذشت ای قدر گیره و نولای بسیار نکردی اکم میگم چوبا که محمد غیور بای داری زند ای قدر نولا و گیره کردستی آخی بابی ملا پدرم گذشت همین مردکای قشلاق هم آمد گفت که بچه هم گریه نکنین ما با جای پدر دیلم پرشی رحمتی مادرم گذشت همین زنکای قشلاق آمدن گفتم بچه هم گریه نکنین ما با جای مادر دیلم پرشی اینه 10 روزی رو نمیشه و اولا ما دنیا رفته یاد دختری همی قشلاق نمیه بگه که گریه نکنین ما با جای زنه